به سوی والدین هرگز مگو اوف، چراغ عمر خود را تو مکن پوف. مکن آواز بلندی نزد ایشان، که هستند نزد تو دو روزه مهمان. بدان قدر پدر مادر تو فرزند، به خدمتهای آنها سخت کمر بند. به پیششان نهادی برده اینان، به پیش تو کباب و گوشت بریان. بر روی والدین چشمت مکن تیز، مزن بر جان خود تو خنجری تیز. که بود آن مادری بیچاره غمخوار، پدر بود روز و شب بهرت پی کار. شده امروز جوانی پهلوانه، پدر مادر ضعیف و ناتوانه. به طفلیت نگهبانی تو بودند، شب و روز اسب اینانی تو بودند. کنیگر خوار امروز این امانت، خدا دارد تو را خوار در قیامت.